با عرض احترام و دوستان و خسته نباشین دوستان عزیز. درس امروز خدا آغاز میکنیم. درس امروز ما به سلسله درس های قبلی خود که ما آموختیم مولدینگ پلاستیکی را چه رقم انجام میدیم و طریقه جوشکاریش و ما آموختیم که با کدام درجه حرارت ما باید سیم ولدینگ یا جالی ولدینگ تهیه کنیم و تفاوت هایی که ولدینگ پلاستیکی با ولدینگ های فلزی داشت در کدام تفاوت ها بودن اینا را آموختیم و جهت ازی که ولدینگ خوب داشته باشیم کدام کارها را ما شما باید انجام میدادیم. و فعلا ما درس جدید خود تحت عنوان ولدینگ کاری پلاستیکی با هوای داغ شروع میکنیم. ولدینگ کاری پلاستیکی با هوای داغ تقریبا طرز روند کارشان مانند ولدینگ کاری پلاستیکی با جوش پلاستیکی است. قبلا ما ولدینگ پلاستیکی را آموختیم. طرز کارش عین ولدینگ پلاستیکی می باشه که قبلا ما آموختیم. تفاوت هایی که دارن با ولدینگ گازی در فلزات، ولدینگ گازی در فلزات با ذوب شدن فلز انجام میشه، اما در ولدینگ با هوای داغ صرف از گذاشتن سیم ولدینگ بر ساحه کار اجرا می شود. تفاوت هایی که ولدینگ پلاستیکی با هوای داغ با ولدینگ های دیگه داره، ولدینگ فلزی در چی است؟ در این است که ولدینگ گازی با ذوب شدن فلز انجام میشه، اما در ولدینگ پلاستیکی با هوای داغ صرف از گذاشتن سیم ولدینگ بر ساحه کار اجرا میشه و هوای داغ داره که ما میخوانیم انشاءالله. پروسه کارشان عین پروسه کار است که ولدینگ کاری به طریقه پلاستیکی یا جوشکاری می باشه. در این روش توسط هیتر از هیتر که نام دیگهش کاوا است جهت گرم کردن هوا از هیتر جهت گرم کردن هوا استفاده میشه. یعنی به ایمان است که هیتر یک المنت است که به سطح و سیم ولدینگ میدمه. یعنی خود هیتر که در ذات خود یک المنت حرارتی است، به سطح کار و سیم ولدینگ هوای داغ میدمه. هوایی که داغ است یا هوای داغ توسط المنت که داغ میشه و طرف سیم ولدینگ و سطح کار دمیده میشه. قسمی که در تصویر ما میبینیم هوای داغ آمده و وسط
سطح کار و همچنان بالای خود سیم ولدینگ دمیده شده و ساحه کاری که با هم باید پیوند شوند اونا را تحت پوشش قرار میده. با دمیدن هوای گرم بر روی سیم ولدینگ نرم شده و سبب جوشش بالای سطح دست شده میشه. سبب جوشش میشه با چی؟ با دمیدن هوای گرم سیم ولدینگ نرم میشه و باعث میشه که سایه کاری که قبلا تهیه شده و آماده شده و سایه کار رو بپوشونه و یک ولدینگ خوب ایجاد کنه. خب فشار ازیتر یا کاوه برقی جهت گرم کردن هوا استفاده میشه و خود کاوه برقی که یک المنت حرارتی است به سطح کار و سیم ولدینگ هوای داغ میدمه و با دمیدن هوای گرم بر روی سیم ولدینگ نرم شده و سبب جوشش بالای سطح درز شده میشه. درجه حرارت هوای گرم قابل تنظیم بوده و نظر به نوعیت تکه کار و سیم ولدینگ از طریق دادن درجه هیتر تغییر می‌یابد. درجه حرارت گرمی که قابل تنظیم می باشه، یعنی درجه حرارتی که میدمه بالای سیم ولدینگ و سطح کار این قابل تنظیم می باشه و نظر به نوعیت تکه کار که تکه کار ما کدام نوع است، سیم ولدینگ نظر به نوعیت تکه کار و سیم ولدینگ از تغییر دادن درجه حرارت توسط هیتر تغییر می‌یابد. این توسط درجه هیتر درجه حرارت تغییر می‌یابد و گاز استفاده شده در این روش میتواند گاز خنثی باشد. ما قبلا گفتیم هوا که هدف از یک گاز است، یعنی گاز دمیده میشه، یعنی گاز و عوض هوا از گاز استفاده میشه و گازی که میگه اینجا استفاده میشه میتونه از گاز خنثی باشه یا نوع هیدروژن و نیتروژن باشه. چون گفتیم قبلا که هیتر درجه حرارت گاز یا هوا گاز که اینجاست گاز داغ میکنه و این حرارت میدمه به سطح تکه کار و سیم که سیم ولدینگ است ارسال میکنه. گازی که استفاده میشه یا گاز از نوع گاز هیدروژن و نیتروژن میباشه که اینا از جمله گازات خنثی هستند، یعنی با درجه حرارت اینا احتراق نمیشن با افزایش درجه حرارت.
مهمترین فاکتور در ولدینگ کاری به این روش درجه حرارت گاز می باشد. مهمترین فاکتور در این روش درجه حرارت گاز می باشه. این گازی که گرم میشه و دمیده میشه بر روی سطح کار و استیم ولدینگ، این باید دارای درجه حرارتی باشه که نه زیاد باشه این درجه حرارت و نه کم باشه. بر علاوه از این که درجه حرارت گاز در این فاکتور مهم است، فشار، زاویه و سرعت حرکت هیتر در این روش نیز مهم است. ولدینگ کاری پلاستیکی با هوای داغ، که هوای داغ چی است اینجا هدفش؟ گاز می باشه، گاز داغ. بر علاوه از که گفتیم درجه حرارت هیتر مهم است، فشار، زاویه و سرعت حرکت هیتر هم در اینجا مهم است. خب حرارت ما میتونیم با تغییر دادن درجه برقی المنت تغییر بدیم. هدف از المنت ما چی است؟ اینجا هیتر می باشه، یعنی حرارت میتونیم با تغییر دادن درجه برقی هیتر تغییر بدیم، زیاد بسازیم، کم بسازیم و یا دیگه چی بسازیم. که نظر و ضخامت تکه کار در نظر گرفته میشد. حرارت ما اگر تکه کار ما ضخامت زیاد می باشه، حرارت بیشتر کار داره نسبت به تکه کار ما که ضخامت کمتر داشته باشه. انتخاب زاویه نازل هیتر نیز در ولدینگ تاثیر خود داره. یعنی از نازل اگر ضخامت تکه کار ما زیاد باشه، باید نازل یا زاویه نازل باید بیشتر انتخاب شود تا درجات حرارت خوب میشه ولدینگ خوب بده. اگر زاویه نازل در ضخامت های بالا انتخاب میشه، زاویه کم است، زاویه زیاد است، و اگر ضخامت پایین می باشه، زاویه نازل ما کم می باشه. خب ما زاویه نازل دانستیم که چقدر باشه و زاویه قرار دادن سیم ولدینگ نیز مهم است. زاویه قرار دادن سیم ولدینگ نیز مهم است که زاویه قرار دادن آن بین 60 الی 70 درجه می باشد. زاویه قرار دادن سیم ولدینگ در حالی که زاویه نازل هم میگیم در ضخامت های بالا تا 45 درجه انتخاب میشه، اما زاویه قرار دادن سیم ولدینگ بین 60 درجه الی 70 درجه در نظر گرفته میشه.
خب در ولدینگکاری پلاستیکی حرارت بیش از حد تاثیرات بسیار نامطلوب برای عملی ولدینگ داره. یعنی حرارت بیش از حد در این نوع ولدینگکاری زیاد باشد تاثیرات نامطلوب داره بالای قسمتی که ما ترمیم میکنیم. این حرارت بالای کدام قسمت های ولدینگ تاثیر داره؟ باعث ایجاد تغییر رنگ، ایجاد تغییر رنگ در تکه کار می گردد. ایجاد شکل افتادگی، ایجاد شکل افتادگی در تکه کار میشه، ایجاد تغییر رنگ در تکه کار میشه و همچنان سبب چی میشه؟ سبب سوختگی و از هم پوشیدگی. درجه حرارت در این عملی ولدینگکاری بسیار مهم است. هرگاه درجه حرارت بیش از حد می باشه تغییر رنگ در تکه کار به وجود می، ایجاد شکل افتادگی در تکه کار، ایجاد سوختگی و از هم پوشیدگی به وجود می و همچنان باعث تولید گازهای زهری می شود. که ما یکی از نمونه هایش اینجا داریم. تشکر از توجهتان دوستان عزیز. درس امروز متهمیشه بود. از اینکه یک مقدار زمان یا وقت با ما سپری کردین اظهار سپاس میکنیم. با امید موفقیت های بیشترتان. وقتتان خوش. روز بخیر.